سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان محترم. این جلسه قرار بود در رابطه با انواع متغیرها صحبت کنیم. این جلسه 2 تا از متغیرها رو بررسی می‌کنیم و بقیه‌اش میمونه برای جلسات بعدی. یکی از انواع متغیرها متغیرهای عددی هست. مثلا من متغیر رو تعریف می‌کنم که شامل اعداد هست، از جمله اعداد صحیح، از جمله اعداد اعشاری، اعداد منفی یا مثبت، حالا بهتر بگیم اعداد علامت دار یا فاقد علامت. شما فرض کنید یه عددی داریم که تا 16 رقم اعشار نمایش داده میشه. ما میتونیم تو نرم افزار مطلب تعیین کنیم که تا چه رقم اعشار رو برای من نشون بده. درسته دقت میاد پایین، ولی در عوض حافظه کمتری رو به خودش اختصاص میده. انواع متغیرهای عددی رو داریم. من یک نمونهش رو مثال میزنم، تو آینده بیشتر راجبش صحبت میکنیم. مثلا اگر ما یک عددی داشته باشیم که 8 بیت از حافظه رو برای نمایشش استفاده کنه و اون عددم عدد صحیح علامت دار باشه، بهش میگیم این متغیر عددی از نوع INT 8 هست. یعنی برای نمایشش 8 بیت رو فقط اشغال کرده و اون عدد علامت دار هست. این از این. جزئیاتش تو جلسات بعدی حتما توضیح داده خواهد شد. یکی دیگه از متغیرهای منطقی یا لوجیکال هست. این متغیرها در واقع میشه گفت 2 تا مقدار رو میپذیرن، 0 یا 1 یا 0 و 1 و درست و غلط. یعنی 2 تا در واقع 2 تا مقدار رو برای خودش اختصاص میده. ببینید راهکارهای مختلفی برای تولید متغیر منطقی وجود داره. مثلا من میام یک برداری رو تعریف میکنم به نام x. خب میام مثلا عددی مثلا 0 منفی 4 0 و 2 رو تعیین میکنم. خب یک دستوری هست، من یه متغیر دیگه اونجا ایجاد کنم. یک دستوری هست به اسم دستور لوجیکال. اگر بر روی تمام متغیرهایی که تعریف کردیم شامل همه اعداد باشه، بخواین که این رو برای من منطقی کن، تبدیل به متغیرهای منطقی کن، متغیرهای 0 و 1 کن، میایم دستور لوجیکال رو استفاده میکنیم. لوجیکال پارانتز چی رو برای من منطقی کن؟ همین متغیری که تعریف کردم، اسمش اینجاست x. خب حالا من نقطه ویرگول هم نمیزنم که همش رو با هم ببینیم. حالا من میام ران میکنم. خب چیزی که من تعریف کردم شامل 3 0 منفی 4 0 و 2 بوده. اومدم گفتم برای من این رو منطقی کن. خب منطقی کن یعنی چی؟ یعنی هر عددی که غیر 0 هست برای من با 1 نشون بده که مثلا اصطلاحا میگن true، درست. هر عددی که 0 هست و 0 برای من نشون بده. ببینیم اگر به صورت متناظر نگاه کنیم، 3 عدد غیر 0 تبدیل شده به 1. 0 خودش میشه 0، منفی 4 یک عدد غیر 0 شده 0، ببخشید شده 1 و 0مون خودش میشه 0 و 2 که بازم عدد غیر 0 هست میشه 1. پس این دستور رو فراموش نکنید. یه راهش این هست. یه راه دیگه این هست که حالا بیایم اینو تغییر بدیم. من همون در واقع متغیر رو اینجا گذاشتم، 3 0 منهای 4 0 2. الان میام میگم برای من خب یک متغیر دیگه تعریف میکنم. میگم اعدادی که بزرگتر از 2 هستن رو برای من نمایش بده. میام ران رو میزنم. اینم یک جور ایجاد متغیر منطقی است. میام ران رو میزنم. خب چه اروری داره؟
من باید اینجا این رو x بکنم به همین دلیل. درست. خب یه اشتباهی ایجاد شده بود، من باید اسم همون متغیر رو میذاشتم. خب میگم برای من بیا و اعداد بزرگتر از 2 رو نشون بده. یعنی چی؟ یعنی اعدادی که بزرگتر از 2 هستن رو، یعنی ترو صحیح، بزرگتر از 2 رو برای من 1 نشون بده، کوچکتر از 2 رو برای من 0 نشون بده. خب میایم دوباره متناظر، 3 عدد بزرگتر از 2 هست، بله 1. به ترتیب 0 و -4 و 0 و 2 اعداد بزرگتر از 2 نیستن، پس برای من 0 رو نشون بده. اینم از این. یه راه دیگه هم وجود داره، کلا من هیچ نموداری رو اصلا هیچ متغیری رو تعریف نمی کنم، کلا میام میگم ببینید اولش هم گفتم 2 تا مقدار قبول میکنه، یا صحیح و غلط یا 0 و 1. الان من ازش سوال صحیح غلط میپرسم، میگم که آیا 5 بزرگتر از 3 هست؟ خب میام ران رو میزنم، ببینید جواب 1 ها. و 1 یعنی چی؟ بله درسته. خب دوباره میام حالا یه چیز دیگه تعریف میکنم، مثلا میگم آیا 2 بزرگتر از 8 هست؟ میام ران رو میزنم، ببینید 0 آورد، یعنی غلطه. اینم یک روش دیگه برای ایجاد متغیرهای منطقی هست. پس این دوتا رو داشته باشیم. ان شاءالله جلسات بعدی در رابطه با سایر انواع متغیرها با هم دیگه صحبت میکنیم. مرسی، روزتون بخیر.